درود به هنرجوی عزیز. قراره با هم آموزش بافت این درگ بسیار زیبا رو داشته باشیم که من نکات اولیه رو بهتون میگم. ما بافتمون به حالت زنجیره به اون ارتفاعی که میخوایم طبق این عکسی که میذارم اندازه میزنید و زنجیره میزنید و بعد در این قسمت ما افزایش داریم. در پایه آخر، زنجیره آخر ما 3 تا پایه اضافه میکنیم و بعد دور میزنیم. حالا طبق آموزشی که بهتون میگم که کامل توضیح دادم بافت رو انجام میدیم تا برسیم به اون قسمت رویش مومون. تا اینجا ما ادامه میدیم، بعد نخمون رو کات میکنیم و بعد میایم این قسمت از رویش مو تا پیشونی رو میبافیم و بند رو. حالا من بهتون میگم که چه اندازه هایی من بافت رو انجام دادم. از این قسمت رویش مو تا این قسمت پشت سرمون برای من در اومده تقریبا بین 15.5 تا 16 سانت شده و ارتفاع رویش موم تا پیشونی 4 سانت و نیم شده. و اینکه بذارید من این رو اینجوری به این شکل انجام بدم. ببینید ارتفاع پشت سر رو تا اون قسمتی که میخوایم رو برای من در اومده 45 سانت. این کاملا سلیقه‌ای ارتفاع دست خودتونه. هر تعدادی که خواستید میتونید زنجیره بزنید، سانت بزنید و بافت رو ادامه بدید. برای بند هم 44 سانت شده. و اینکه شما چون تابستونه از کانواهای که مخصوص تابستونه که کتان هستش، یکی از کتان آلیز کتان گلد میتونید استفاده کنید. میتونید از یارن آرت جیند استفاده بکنید که این آلیز کتان گلد تازه ازش مقداری هم باقی میمونه. 100 گرم 330 متر هستش و قلابی هم که براش در نظر گرفتیم. ببینید قلابش بین 2 تا 4 که من قلاب 3 رو براش در نظر گرفتم. قبل از اینکه آموزش رو ببینید اگر همینجوری وارد پیجم شدید کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو. کلی آموزش رایگان دارم و اینکه لایک و کامنت هم فراموش نشه. بریم آموزش رو ببینیم. در ابتدای کار یه گره میزنم، شروع میکنم به زنجیره زدن. زنجیره هایی که ما میزنیم باید مضربی از 4 باشه، یعنی 4 تا 4 تا 4 تا و در انتهای کار به اضافه یه 8 تا اضافه تر زنجیره. پس تعداد مربع های ما 4 تا 4 تاه. پس تعداد زنجیرهایی هم که میزنیم باید 4 تا 4 تا باشه. حالا من به یه تعدادی میزنم تا ببینم به من چه ارتفاعی رو میده و چه اندازه‌ای میخوام. پس زنجیره میزنم، برمیگردم بهتون میگم باید چیکار کنیم. خب من به یه تعدادی زنجیره زدم که بهتون گفتم که باید مضربی از 4 باشه زنجیرمون. در انتهای کار هم 8 زنجیره باید داشته باشیم. حالا میام اینجا 1 2 3 معادل 1 پایه بلند و 1 2 3 فاصله. میام روی همین زنجیره اول و پای بلندم رو میبافم. 1 2 3 میشمرم. 1 2 3 میام روی 4می و پای بلند رو میبافم. دوباره 1 2 3 میام. 1 2 3 میام روی 4می. ببینید دوباره 1 2 3 1 2 3 میام روی 4می. 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 میام. 1 2 3 روی 4می. به این ترتیب تا انتها میبافم.
خب من این مربع ها رو بافتم. باز بستگی به سایزی که خودتون میخواین، ارتفاعی که میخواین کارتون باشه، باز بستگی به خودتون داره. من برام بین 40 تا 41 سانت میشه، چون برای بزرگسال هستش و اینجا دیگه نمیخوام ببافم. 8 آخری رو که بهتون گفته بودم، پس دیگه اینجا ادامه نمیدم. میام یه تک زنجیره میزنم 8 آخر رو بدون فاصله. این میشه یک پایه، دوباره یه تک زنجیره، میرم رو بعدی، 2 پایه، تک زنجیره، بعدی 3 پایه، تک زنجیره، بعدی 4 تک زنجیره، بعدی 5 تک زنجیره، بعدی 6 تک زنجیره، بعدی 7 و تک زنجیره بعدی، میشه 8 به این شکل بافتم. حالا داخل 8می میام اضافه میکنم یک پایه، یه تک زنجیره و یک پایه دیگه و یه تک زنجیره. 3 پایه افزایش داشتیم توی پایه 8. برمیگردم میام روی پایه های بعدی هر کدوم به صورت تکی میبافم. یه تک زنجیره، 2 3 4 5 6 و 7، 2 یه تک زنجیره، میام رو بعدی، 3 یه تک زنجیره، بعدی 4 یه تک زنجیره، 5 یک تک زنجیره، 6 یه تک زنجیره و 7. به این شکل ما دیگه این قسمت تموم میشه. دوباره میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه بلند، دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام یک پایه بلند، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه بلند، 1 2 3 یک پایه بلند. به این شکل بافتم رو ادامه میدم. خب به انتهای کار رسیدم. ببینید میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 میام به سومین زنجیره، به این شکل پای بلندم رو میبافم. دوباره 1 2 3 معادل یک پای بلند، 1 2 3 برای فاصله. کار برمیگردونم و دوباره روی پای بلند، دوباره 3 تا زنجیره، میام رو پای بلند بعدی، دوباره 3 تا زنجیره، میام روی پای بلند بعدی. به این شکل بافت رو ادامه میدم تا برسم این قسمت. خب من بافت رو ادامه دادم به این شکل. میرسم حالا این قسمت، دوباره 1 2 3 میام اینجا پایه بلند. حالا میخوام اینجا رو ببافم. در درجه قبل یه تک زنجیره بود، حالا 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره میام روی این پایه، حالا دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه، دوباره 2 تا زنجیره، میام رو پایه بعدی، دوباره 2 تا زنجیره، میام پایه بعدی، 2 تا زنجیره، پایه بعدی، 2 تا زنجیره، پایه بعدی، 2 تا زنجیره، دوباره پایه بعدی. به همین ترتیب روی هر کدوم از پایه ها به همین شکل بافت رو انجام میدم و بعد دوباره بهتون نشون میدم. ببینید بافت رو انجام دادم.
حالا میرسم این قسمت 3 تا زنجیره و دوباره روی پایه های بلند میبافم. دوباره 3 تا زنجیره، باز 3 تا زنجیره و به این شکل ادامه پیدا میکنه. تا انتها میبافم. خب ببینید من دوباره دور زدم، اومدم این قسمت، میرسم به اینجا، دیگه اینجا رو 3 زنجیره‌ای میبافم. دیگه زنجیره تو رجهای بعد اضافه نمی کنم. همین 3 زنجیره این قسمت بالا رو انجام میدم. یک، دو، سه. دوباره 1، 2، 3 میام اینجا. 1، 2، 3. به این شکل ادامه میدم. دوباره برمیگردم میام اینجا، دوباره میام همینطور ادامه میدم. به همین شکل دور میزنم و میخوام بشمرم که چند رج میخوام ببافم. از اینجا که این خط زنجیره است 1، 2، الان 3 رجه و اینجا الان ما 2 رج بافتیم. پس به این شکل رج ها رو من حالا میشمرم در انتهای کار، بهتون میگم که چند رج بافتم و به چه شکل بافت رو باید انجام بدیم تا کجا باید ادامه بدیم. پس من بافته به این شکل میبافم، میام دوباره برمیگردم میبافم، دوباره برمیگردم میبافم، به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم، بهتون میگم چند رج و الان این قسمت رو که سانت بزنم تا رویش مو برای من تقریبا 15.5 در اومده و ارتفاع کارم هم 49 سانت از ابتدا تا انتهای کار بخواین در نظر بگیریم. بازم گفتم بهتون که این اندازه زنجیره زدن بستگی به خودتون داره، هر متراژی که میخواین بلندی کارتون باشه. حالا بهتون میگم من چند رج برای خودم بافتم. ببینید میخواید رج رو مشخص کنید، این قسمتی که زنجیره ها رو زدیم میام از اینجا میشمارم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19. من 20 رج بافتم. 20 رج بافتم و برای من کافی بود تا رویش مو من ادامه دادم. مال شما ممکنه بیشتر باشه کمتر باشه، این بستگی به ضخامت کامواتون داره و بافتی که دارید انجام میدید. من اینجا با یه تک زنجیره نخم رو کات میکنم. حالا برای این که بندمون رو ببافیم ببینید به چه صورت باید انجام بدید. اولا میتونید سرتون کنید، ببینید تا قسمت گوشتون چند رج میشه. میاید از اینجا همین قسمت وسطی که ما این افزایش رو انجام دادید، ببینید الان این قسمت، این نخ رو از اینجا بکشم، اینجا رو ببینید الان اینجا 3 پایه است. پس ما اینجا رو در نظر میگیریم، میام به این شکل قرارش میدم و حالا هر چند رجی که بود برام تا گوش میشمرم. میام 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11 و 12. از این قسمت هم باز به همین شکل. پس اگر اینجا 12 تا خونه است پس اینجا هم باید 12 تا. میام میشمرم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11 و 12. حالا از یه سمت میام از این قسمت، از قسمت جلوی کار
یک گره میزنم، میام اینجا به این شکل میگیرم، پس میزنم و همینجا شروع میکنم به تعداد زنجیره، به تعداد ارتفاعی که میخوام ارتفاع کارم باشه شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. همینطور ادامه میدم ببینم چند تا زنجیره برای بلندی بندم میبافم. این باز کاملا سلیقه‌ایه. خب ببینید عزیزان، من 115 تا زنجیره زدم و نخم رو کات کردم. حالا میام از این سمت، میام از اینجایی که باز مارکر رو گذاشتم طرف دیگهش دوباره یه گره میزنم، میارم اینجا و به این شکل یک بست و شروع میکنم به همون 115 تایی که این قسمت زدم اینجا هم میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ادامه میدم. خب من 115 تا زنجیره این قسمت رو هم بافتم. حالا میام دستم رو میذارم اینجا، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام رو زنجیره اول یک پایه بلند. روی تک تک زنجیره ها من میخوام یک پایه بلند ببافم. پس به این شکل روی تک تک من یک پایه بلند میبافم. به این شکل ادامه میدم تا برسم این قسمت که اینجا میشه قسمت پیشونی کارم. بهتون نشون میدم. پس تا اینجا میبافم و بعد برمیگردم. خب ببینید من بند رو بافتم به این شکل. حالا رسیدم به این قسمت پیشونی. میام روی زنجیره آخر هم یک پایه بلند. حالا میرسم اینجا، مارکر رو بر میدارم، میام روی این پایه یک پایه بلند. حالا روی این زنجیره هایی که اینجا دارم ببینید هم میتونید به این شکل 2 تا پایه بلند ببافید داخلش و بعد برید روی این پایه بلند ببافید به این شکل. هم میتونید داخل زنجیره برید به این شکل، به این حالت. و بعد روی پایه بلند به این حالت. هر کدومو که راحت ترید انجام بدید. ببینید من الان اینجا روی زنجیره یکی میام اینجا 2 تا و میام روی این قسمت. پس توی فضای این 2 تا و فضای این زنجیره 2 تا پایه بلند میزنم. دوباره میام اینجا یک زنجیره، 2 زنجیره و میام اینجا پایه بلند. دوباره میام اینجا یک زنجیره، میام اینجا 2 پایه، ببخشید 2 پایه و حالا روی پایه یک پایه بلند. به این ترتیب تا انتها. ببینید روی زنجیره اول یک پایه بلند، دوباره روی زنجیره بعدی یک پایه بلند 2 تا و میام روی پایه بلند. بافت رو ادامه میدم به این شکل تا باز برسم این سرم بهتون نشون بدم و بعد ادامه کار. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، رسیدم به انتهای کار. میام اینجا
روی این قسمت مارکر یه پایه بلند میبافم. حالا مارکر رو بر میدارم، میام روی زنجیره ها دوباره شروع میکنم به زدن پایه های بلند به این شکل. ادامه میدم تا انتهای زنجیره به این شکل ادامه پیدا میکنم. خب ببینید من تا انتها این بند رو بافتم، این قسمت هم که بافته شد و این قسمت هم که باز بند بعدی. به انتهای کار که رسیدم میام 1 2 3 معادل یک پایه بلند، 2 تا زنجیره برای فاصله. پس در واقع من الان 5 تا زنجیره زدم. کار رو برمیگردونم، میام 1 2 تا پایه رها، میرم داخل پایه سوم و یک پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، اینجا میشه یه پایه، اینجا میشه 2 پایه و میام روی پایه سوم. پس 2 تا پایه رها، پایه سوم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، یه خونه رها، 2 خونه، میام روی سومی. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 1 2، میام روی سومی به این شکل. 1 2 1 پایه، 2 پایه، میام روی سومی. به همین ترتیب تا انتها میبافم. خب من به انتهای کار رسیدم. ببینید اینجا رو به همین صورت ادامه دادم به این شکل. بافت رو ادامه دادم. میرسم به انتهای کار، میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 پایه، میام روی این زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند. 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. حالا داخل این فضاها کار داریم. میام 1 پایه بلند، 2 پایه بلند، 3 پایه بلند، هر 3 به صورت دیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم و یه تک زنجیره. دوباره میرم داخل این فضا، 1 پایه بلند نیمه، 2 پایه بلند نیمه، 3 پایه بلند نیمه و همه رو با هم یکی میکنم و یه تک زنجیره. دوباره 1 پایه بلند نیمه، 2 پایه بلند، 3 پایه بلند و بعد یکی، یه تک زنجیر. 1 پایه بلند نیمه، یعنی یه مرحله پای بلند رو میبافیم و 3 و بعد یکی، یه تک زنجیر. به این شکل تا انتها میبافم. خب به انتهای کار رسیدم. میام اینجا روی این قسمت هم 1 2 3 پایه به صورت نیمه با هم یکی میکنم و یه تک زنجیره. و حالا میام به سومی زنجیره 1 2 روی سومی میام به این شکل میگیرم و یک پایه بلند میبافم و کار ببینید به این شکل ادامه پیدا کرد. به این حالت میام 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند و 2 پایه بلند برای فاصله. کار رو برمیگردونم، میام یه پایه بلند مابین این دوتا بلند میزنم به این شکل. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، ببینید مابین این دوتا یه پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، مابین این دوتا یه پایه بلند. ببینید کار رو.
2 تا زنجیره میزنم، دوباره ما بین این دوتا یک پایه بلند، 2 تا زنجیره میزنم، ما بین این دوتا یک پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدم. خب من به انتهای کار رسیدم و میام 2 تا زنجیره انتهایی و میام به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند رو میبافم و کار به این حالت از این بند تا اون بند بافته شد. حالا من دیگه میخوام رج آخر رو ببافم. شما ممکنه هنوز به اون حد نصاب نرسیدید، کانواتون نازکتر باشه. شما این دو رج رو میتونید تکرار بکنید. دوست دارید این بندتون، این قسمت جلوی پیشونی بلندتر باشه. اما من دیگه میخوام اینجا تموم بکنم کارم رو. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم، میام باز داخل این فضا، این بار 2 تا پایه بلند به صورت نیمه میبافم، 1 و 2. یکی میکنم. حالا میخوام پیکوت ببافم، 1 2 3. من با 3 تا زنجیره، شما 4 تا هم میتونید انجام بدید. میام از این قسمت یکی شدن میگیرم و یک بست میزنم، یه تک زنجیره، دوباره میام روی بعدی، 1 پایه نیمه، 2 پایه بلند نیمه و بعد با هم یکی میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام از این قسمت یکی شدن میگیرم، یه بست میزنم و یه تک زنجیره. ببینید دوباره میام روی فضای بعدی، 1 پایه بلند نیمه، 2 پایه بلند نیمه و بعد یکی میکنم و 1 2 3 پیکوت میزنم، از این قسمت یکی شدن میگیرم و بس و یه تک زنجیره محکم کاری. ببینید یک بار دیگه میام تو این فضا، 1 پایه بلند نیمه، 2 پایه بلند نیمه با هم یکی میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، از این قسمت که یکی کردم میگیرم، یه بست میزنم و یه تک زنجیره. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم و نخم رو کات میکنم و کار تموم میشه. الان این قسمت پهنا با این پیکوتی که بافتم تقریبا 5 سانت میشه. پس ادامه میدم بافت رو و کار تموم. انتهای کار رو باز بهتون نشون میدم. خب به انتهای کار رسیدم. ببینید به این شکل بافت رو ادامه دادم. به انتهای کار میام اینجا دوباره داخل این فضا 2 تا پایه بلند به صورت نیمه و حالا 3 تا زنجیره، میام یه پیکوت و یه تک زنجیره و میام به 1 2 سومین زنجیره، پایه بلندم رو میبافم، یه تک زنجیره و نخم کات و کار به این شکل تموم میشه. عزیزان اگر دوست داشتید این درگ بسیار زیبا رو حتما برام کامنت بذارین، لایک بکنید، به من انگیزه بدید تا آموزش‌های جذاب دیگه ای رو براتون ضبط بکنم.